خیلی مسئله یعنی نازک است، خیلی مسئله خطرناک است. چون که یک برادری عزیز یک روز با ما صحبت کرد، یگان نوعی کلبسه بیروغن خوب نمی شود مگر همون نوعهایش که در خانهشون یعنی خانگی تیار کنن همون نوعش ممکن. چون که همین کلبسه را در یک حالت ملائم یگانه بیروغن خوب میتونید دهش. امروز در اینترنت ها هم هست که بزنید کمتر ببینید چی خوب می شود که هر چیزی که شبهه داشته باشه از او پرهیز کنید، احتیاط کنید، حذر کنید. اما جاها و بعضی سیخ‌های مخصوصی هست که حلال هستند، یعنی تهدان هستند، در اونها یگان شبهه نیست. اگر این چنین جاش یافته یگان شبهه‌ای نداره، مرحمت خوردن میگه. مرغاش هم این چی نبرده از مرغا هم خیلی هوشیار باشه، حذر کنید. یک ملا بچه والله اعلم 1 سال پیش به نزد خودم اینجا اومد، گفت اصلا من در یک سیخ کار میکنم، مرغ علاهیده میارن و سلفنش علاهیده میارن، ما پر میکنیم در سلفن ها پیچت حلال زدگیه، یعنی نوشته زدگیه. میگم خوجایی میگه که حلال چیزی است که هم مسلمان میخورش هم غیر مسلمان. حضرت میگه مردم خبر کنه که از اینا احتیاط کنه. و این خاطر اگر تا یعنی عمیق نباشه، معین نباشه، از همین مرغاش هم حذر کنه برادر است. چون که اینها خیلی خیلی انسان وقتی که لقمه حرام استفاده بود، این لقمه حرام یک ضررش این است که دیگه دعای او قبول نمیشه در غیب برای. یک ضرر دیگرش اینه که خیفه که ای دنیا یعنی که پناه خدا که شاید به ایمان برود. چون که انسان میگه در دنیا اگر یک لقمه یک قطره اگر از حرام استفاده بوده باشه تا 40 روز خداوند عملهاش عبادتاش قبول نمیکنه. و این خاطر از همین لقمه هم چقدر احتیاط کنید، حرکت کنید، دائم لقمه پاک داشته باشید. هر چیزی که ما میخوریم برادر عزیز بدن ما از اون قوت پیدا میکنه. اگر چیزی حلال باشه، پاکیزه باشه و ما را قوت حلال میبخشه، قوت حلال انسان اصلا عبادت میکنه، اصلا بندگی خدا میکنه. اما چیزی ناپاک و شبهناک باشه انسان تنبل میکنه، سست میکنه، ضعیف میکنه در عبادت و بندگی خدا. دیگه به تعبیری از که مولا میگه به نزد هر طعام پهلوانی به وقتی بندگی رنگی زنانی، روی صحرا و عزمی بیل دسته و مسجد می شود پایت شکسته، کشی چونگاه هر دنبال دنیا شوی در طاعت مولا کسلها. سست میشه دیگه در عبادت بندگی خود. ما شخصیت های میدونیم که یک قدم ره از خانهش با مسجد تراویح نمیان، در خانهش میخونن. اما بعضی انسان های ای طرف یعنی که کرستن کمس دیگه جاهایی که 40 کیلومتر 30 کیلومتر 50 کیلومتر شخصیت های میشناسیم تراویح میانن. هر کس خدا توفیق نمیده. و این خاطر رفت لقمه پاکیزه باشه انشاءالله انسان به سوی عبادت و بندگی خدا میکشه. اما لقمه ناپاک باشه بعد خفا میمانی از بندگی خدا، از عبادت و بندگی خدا خفا میمانی. انسان باید در بندگی خدا پیش قدم باشه، غیوریش به غیرتیش همت بلندش باید در عبادت و بندگی خدا انسان خوشت نشان بده. چرا که امروز مردم یعنی در کسب و کار و در عمارت سازی و در کار یعنی حرکت میکنه که یکم درجه کجا باشن، انسان باید در عبادت و بندگی خدا یکم درجه باشه. این خانت، این ماشین، این دارندگی اثر میمونه والله قسم همه یک کفن میبرن. برادر عزیز پرسیده است آیا نزد کلانسال‌ها خیستن ممکن است؟ این مسئله یک مسئله هست که بعضی از طالب علم ها یعنی که زید هستند، یعنی برای خیستن احترام کردن کلانسال‌ها یا اینکه اهل علم ها اونها مخالفت میکنن، بسیار کالا میگن انسان باید نخیزه. این برادر شاید همین را در نظر داشته باشه که آیا نزد انسان های اهل علم یا اینکه شخصیت های موسفه انسان های کلانسال خیستن ممکن است. البته برادر عزیز احترام اهل علم، احترام کلانسال این ضرور است برای عامه. باید احترام داشته باشد، باید که انسان یعنی خیزه. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم روایت هست، حدیث بخاری هست، جناب پیغمبر گفتند که قوموا الی سیدکم، تا شما بخیزید و در نزد کلانهای خود، یعنی سید به انسانهای به حرمت و قدر گفته میشه، نزد انسانهای کلان، نزد انسانهای که محترم هستند، اهل علم هستند، کلانسال هستند، در بالای شما حقدار هستند، یعنی پدرهاتون،
عمک‌هاتون، یعنی شخصیت‌هایی که موی سفید دارن، اونها را احترام کنید، نه شمرگید. حتی در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار گفتند لیس منا من لم یوقر کبیرنا و یرحم صغیرنا. گفتند از امت من نیست، من از او بیزار هستم شخصیتی که کلانهای ما را حرمت نکنند و کلانی که به میده‌ها و جوانهای ما رحم نکنند. یعنی که این دو حقوق است. جوان باید کلانتر احترام داشته باشد، یعنی که حرمت کنه، و کلانتر دایم باید که غمخواری و دلسوزی برای نسل جوان داشته باشد. دایم یعنی مهربان باشد، شفیق باشد، دلسوز باشد، نصیحتگر باشد جوانها. این حق ایمان دارد. البته برادر عزیز، انشاءالله ثواب است وقتی که یک انسان کلانسال آمد، وقتی یک شخصیتی یعنی اهل علم آمد نزدش حس احترامش کردی و خرسند میشود. از همه ثواب بزرگ یک دل یک شخصیت خرسند کردن است، دل یک شخصیت شاد کردن است. عزیزای خدا، یک مقاله دارم میگم دل به دست آر که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. کعبه بنیاد خلیل آذر است، دل نظرگاه جلیل اکبر است. میگه دل یک بنده خدا را به دست بیار، برای ثواب حج اکبر داره، از همه ثواب بزرگ است. در روایت هم است جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم نزد خانه کعبه رفتن، گفتن ای خانه، ای کعبه، قسم به نام خدا، گفتن حرمت و قدر یک مؤمن از تو 1000 بار بالاتر است. از تو حرمت و قدر یک مؤمن 1000 بار بالاتر است. در اصل احترام و حرمت و قدر یک مؤمن در نزد خداوند خیلی ارزش دارد. و همین خاطر عزیز خدا که دل یک بنده خدا را به دست بیار، برای تو خیلی ثواب بزرگ دارد. از هزاران کعبه یک دلی که دل دوستی خدا است، دلی که در اون محبت و دوستی الله است، بهتر است. ازش گفتن کعبه بنیاد خلیل آذر، خانه کعبه را حضرت ابراهیم علیه السلام خلق است. اما دل چی؟ دل نظرگاه جلیل اکبر است. دل انسان خدا نظر میکنه. دل انسان ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسادكم ولكن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. رب العالمین در صورت انسان نگاه نمیکرده است، در جسم و بدن انسان نگاه نمیکرده، ولکن پروردگار دل انسان، نیت انسان، عمل انسان نگاه میکنه. یعنی دل نظرگاه پروردگار است. ولی مولانا یک مصرع داره میگه تو بیرون را بینگری و قال را، ما درون را بینگریم و حال را. رب العالمین ته انسان تو یک شخصیت دیگه بیرونش تماشا میکنه، چهرهش خوب باشد، لباس خوب پوشیده باشد و گفتار خوب داشته باشد. اما رب العالمین میگه این چیز در ما اعتبار نیست، این چیز در ما اهمیت مهم نیست. ای انسان میگه تو بیرون را بینگری و قال را، اما رب العالمین چی میگه؟ ما درون را بینگریم و حال را. ما یک انسان درون دلش نگاه میکنیم، چی مقصد داره، چی نیت داره، قصدش چی هست، در کدام حالت هست. به این خاطر جوانهای محترم کلانسالها را احترام کنه، کلانسالها را احترام کنه، انشاءالله که نسل جوان شما را احترام میکنه. من خدیم خودیم، هر شخصیت خدمتگر خدمتگر میاد، هر شخصیت حرمتگر حرمتگر میاد. البته احترام کلانها را کنه، انشاءالله ثوابی بزرگ دارد. خب سوال دوم، پدرم زن گرفته است، این زنش یک دختر دارد، آیا این دختر را من به زنی گرفته میتوانم؟ این برادر از پرسیده که یعنی پدرش زنی دوم گرفته، اون زن از شوهر پیشینش دختر دارد. این برادر پرسیده که آیا دختر این زنی که پدرم گرفته است، دختر این من گرفته میتونم؟ یعنی که پدر فرزند مادر و دختره گرفته حساب مثال عادی ترش. ولی برادر عزیز گرفته میتونی، گرفتن درست است، چون که وای برای شما یک قرابتی نداره و یک پدرش جدا هست. یعنی اگر چه مادری و یا پدر شما گرفته باشه، دختری و یا شما گرفته میتونی، اما مادرش دیگه گرفته نمیتونی. اگر پدرتون هم مادرش جواب داد، بعد از جواب داده گرفته نمیتونی، چون که وای حکم مادری داره بارش. اما دخترش به یکان شبهه گرفته میتونه. خب سوال دیگر، حج رفتن با پول حرام، یعنی پول عرق فروشی، گروین ممکن است؟ نه برادر عزیز، ممکن نیست. پول حرام و
وقتی که انسان راه پولی حجش حرام باشد، حج او را خداوند قبول نمیکنه. در حدیث صحیح آمده جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم که وقتی انسان احرام میبسته است، حاجی ها وقتی احرام ببندن بعد از اون تلبیه میگن، یعنی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک، یعنی تلبیه میگوین. وقتی انسان لبیک میگه، شخصیتی که لقمش حرام و ناپاک است، خداوند رسول میگه که لا لبیک و لا سعدیک، میگه در کار است، نه خود در کاری نه لبیک. طعامك حرام و شرابك حرام و زادك حرام و حجك معذور غیر مقبول. خداوند میگه که طعامت حرام است، شرابت حرام است، رهبری که داده آمده این حرام است، این حج تو حج گناه از غیر حج مقبول، این حج را من از قبول ندارم. مولانا در مضمون همین حدیث یک جمله دارد، میگه به زمین که سجده کردم زی زمین صدا برآمد که مرا حرام کردی و این سجده ریایی. به طواف کعبه رفتم به حرم رهم ندادن که برونی در چی کردی که درونی خانه آیی. یعنی انسانی که لقمش حرام است، یعنی کار و کسبش حرام است، وقتی لبیک میگه جانب خدا برای او رد میشه، میگه قبول نیستی. اما انسانی که لقمش حلال است، پاکیزه است، زاد و یعنی رهبری همش پاکیزه است، وقتی لبیک میگه پروردگار میگه لبیک و سعدیک، میگه لبیک تا قبول دارم بیا خوشبخت شدی. میگه طعامک حلال و شرابک حلال و زادک حلال و حجک مقبول غیر معذور. میگه طعام پاکیزه بود، شراب پاکیزه بود، رهبری که دادی آمده این پاکیزه بود، حج که حج مقبول است غیر حج گناه. یعنی که انسانی که کسبش مشکوک است، شبهناک است، یعنی که بعضی عملهای ناپاک و بد داره، این انسان فقط یک حیله شرعی داره. من همینم مقصود یک حیله شرعی است، یک حیله شرعی داره. باید که از یک انسانی کسب کننده حلال، شخصیت دولت و بازار تجارت میکنن یا شخصیتی که دهقان است، از وی برای پول قرض کنن، پولی یعنی حلالی وی قرض کنن و پولی حلالی وی حج برود. وقتی که گشت آمد یا اینکه فرزنداش بگه که وقتی که من به سفر برآمدم طرف حج، از این پولهای ناپاک خودم قرض من ادا کنم. این قدر راهی، یعنی که اینم یک حیله شرعی است تا اینکه همون زاد رهبری که میدی همونش حلال باشه و سبب خداوند حج قبول کنه. چون که رهبری که حلال نباشه او حج درگاه خداوند قبول میشه. و همین خاطر شخصیت هایی که از کسب حرام حج میروند، حج اونها حج مقبول نیست، حج مردود است، حج یعنی گناه است.